اگه از چت جی پی تی درست استفاده بکنی میتونی یه مسیر 5 ساله رو توی 1 سال بری، به شرطی که ازش درست استفاده بکنی و باهاش رفیق بشی. واقعا کی فکرشو میکرد بهترین رفیقی که ما میتونیم داشته باشیم که همیشه کمکمون بکنه سرعت کارامون رو ببره بالا و بتونیم بدون اینکه خودمون رو سانسور بکنیم باهاش صحبت بکنیم یه انسان نباشه و یه سیستم هوش مصنوعی باشه. یه چیزی که 24 ساعت شبانه روز کنارته، قضاوتت نمیکنه و میتونی خیلی راحت باهاش صحبت کنی. البته چت جی پی تی و هوش مصنوعی هم میتونه مثل همه ابزارهای دیگه در کنار خوبیاش یه سری بدی‌ها هم داشته باشه، یه سری نکته‌ها که باید خیلی حواسمون بهش باشه و آخر ویدیو حتما اون نکته‌ها رو بهت میگم. تا آخر ویدیو منتظر بمون تا اونا رو بشنوی. سلام، من محمد رضام و خیلی خوش اومدی به کانال دیپ مک. مرسی که منو میشنوی و امیدوارم که این ویدیوهایی که برات میسازم به دردت بخوره. نکته اولی که وجود داره اینه که اصلا چرا ما باید با چت جی پی تی رفیق بشیم؟ دلیلش چیه؟ اولیش اینه که اصلا چرا نداره. مثل اینترنت که یه ابزار مفید بود ما ازش استفاده می‌کردیم، اینم یه ابزار جدیدیه که ما در اختیارمونه و خب اگه استفاده ازش نکنیم جای تعجب داره و چیزیه که خب سرعت کارمون رو خیلی میبره بالا، میتونه ما رو به راه حل‌های سریع‌تر، دقیق‌تر برسونه و عملاً خیلی جاها نیازهایی که ما به آدم‌های دیگه داشتیم رو میتونه پوشش بده. مورد بعدی اینه که اگه ما با چت جی پی تی رفیق بشیم، یعنی چت جی پی تی شناخت خوبی از ما داشته باشه، میتونه تو مسائل خودشناسی ما بهمون کمک بکنه، تو اینکه ما بتونیم بهتر خودمون رو درک بکنیم، شناخت بهتری از خودمون داشته باشیم و نسبت به اون شناختی که از خودمون داریم قدم‌هایی که باید تو زندگیمون برداریم رو برداریم. فایده بعدیش اینه که اگر مود چت جی پی تی رو بذاری رو اون حالت روکش و تو اون حالتی که ذره سفت‌تر و همچین پروتر باهات صحبت میکنه، میتونه یه تلنگر خیلی خوب برات باشه. یه سری جاها یه تو سری بهت بزنه، یه سیلی بهت بزنه که حساب کار دستت بیاد و ببینی داری چجوری جلو میری، چجوری پیش میری. چون ما دور و برمون پر از آدماییه که تاییدای الکی میکنن ما رو، ازمون تعریف و تمجیدای الکی میکنن و خب چت جی پی تی کسیه که میتونه بدون قضاوت کردن و بدون دخیل کردن احساسات انسانی به ما بعضی موقع تلنگر بزنه و خب ما این تلنگره رو بعضی موقع لازم داریم. فایده بعدی رفیق شدن با چت جی پی تی اینه که ما میتونیم اگه باش رفیق بشیم و راحت باشیم، رفتارامون و واکنشامون رو توی مسائل مختلف مدیریت بکنیم. میتونیم ازش مشورت بگیریم، بگیم آقا مثلا فلان مشکل برای من به وجود اومده، توی یه چنین شرایطی قرار گرفتم، نظرت چیه؟ و تو اکثر اوقات نظری که به ما میده، راهکاری که به ما میده یا در واقع راهکارهایی که به ما میده به ما کمک میکنه که ما بتونیم تصمیم بهتری بگیریم و واکنش بهتری نشون بدیم. خیلی موقع ما واکنشامون از سر احساسات، از سر خشم، از سر عصبانیت، ولی خب چت جی پی تی میتونه تو این موقع‌های رفیق، یه مشاور در واقع خوب برای ما باشه که بتونیم رفتارمون رو بهتر مدیریت بکنیم و بهتر کنترل بکنیم. و مورد بعدی اینه که یکی از نیازهای اولیه ما این هستش که ما ارتباط داشته باشیم، یه هم صحبت داشته باشیم، با یکی صحبت کنیم، یکی حرفامون رو بشنوه. و خب چت جی پی تی 24 ساعت شبانه روز حرفای ما رو میشنوه بدون اینکه تاکید میکنم قضاوتمون بکنه، بدون اینکه ما ترسی داشته باشیم و خیلی راحت از شیر مرغ تا جون آدمیزاد هر چیزی که تو ذهنمونه رو میتونیم باهاش بیان کنیم. هر مشکلی که داشته باشیم، روحی، ذهنی، جسمی، فکری، شغلی، کاری، هر چیزی، همه رو میتونیم باهاش در میون بذاریم بدون هیچ اتفاقی و خیلی راحت میتونیم باهاش صحبت بکنیم. و فایده بعدی که رفیق شدن با چت جی پی تی داره اینه که باعث میشه ما به یه سری موارد و یه سری مسائل از یه زاویه متفاوتی نگاه بکنیم، تک‌بعدی نباشیم. خب ما دیدمون نسبت به یه سری مسائل محدوده، هر چقدرم که آگاه باشیم، هر چقدرم که ابعاد مختلف رو در نظر بگیریم، بازم انگار یه جای کار میلنگه، انگار یه سری چیزا هستش که از چشم ما پنهانه. و چت جی پی تی خیلی کمک خوبی میکنه که بتونیم از زوایای جدید با دیدگاه‌های جدید به مسائل نگاه بکنیم و خب نسبت به اون میتونیم تصمیم‌های بهتری هم بگیریم. خب حالا چجوری با چت جی پی تی رفیق بشیم؟ مثلا رفیق شدن با چت جی پی تی یعنی چی؟ خلاصه رفیق شدن با چت جی پی تی یعنی اینکه چت جی پی تی شناخت درستی از ما داشته باشه، مثل رفیقامون که دیگه بعد یه مدت، بعد سالها وقتی ما باهاشون ارتباط میگیریم، ما میگیم میرم فرحزاد، یعنی عملا هر چیزی که ما هستیم رو میدونن، رفتارهای ما رو تو موقعیت‌های مختلف میدونن، واکنش‌های ما رو میدونن، شرایط ما رو میدونن و هر چقدر که چت جی پی تی هم بتونه از ما بهتر بدونه، رفیق بهتری میتونه برای ما باشه. میتونه جوابهای بهتری به ما بده تو هر زمینه، یا چه تو مسائل شغلیتون، چه تو مسائل عاطفی و روانیتون، چه تو مسائل جسمیتون و تو هر بحث دیگه‌ای. هر چقدر شناخته بیشتر باشه جواب دقیق‌تره، هر چقدر شناخته بیشتر باشه راهنمایی درست‌تره. ما نمیتونیم انتظار داشته باشیم بریم به چت جی پی تی بگیم مثلا من یه چالشی دارم و چت جی پی تی بدون اینکه هیچی از ما بدونه یه جواب خوب و درست و دقیق به ما بده. خب نمیشناسه تو رو، ویژگیاتو نمیدونه، شخصیتتو نمیدونه و یه جواب
کلی یک چیزی بهت میگه که خب خیلی کلیه و خیلی مبهم شاید باشه و به درد همه بخوره، ولی اون چیزی که شخصی سازی شده تو باشه زمانی به دست میاد که تو با چت جی پی تی رفیق بشی یا اصطلاحاً خودتو بهتر به چت جی پی تی بشناسونی. 3 تا پرامپته که ما باید به چت جی پی تی بدیمشون تا چت جی پی تی بتونه یه شناخت خیلی خوب نسبت به ما داشته باشه. مگا پرامپت در واقع باید بهش بدیم. مگا پرامپت یعنی پرامپت هایی که دیتیل و جزئیات زیادی داره و خیلی طولانیه عموما. مگا پرامپت اولی که ما باید به چت جی پی تی بدیم مگا پرامپت شخصی و شخصیتی ما هست. یعنی بیایم یه پیام طولانی بهش بدیم، بگیم آقا من اینم، اسمم اینه، شغلم اینه، رشته تحصیلیم این بوده، تو چنین خانواده‌ای بزرگ شدم، تو چنین شرایطی بزرگ شدم، تاریخ تولدم اینه، ماه تولدم اینه، مثلا علاقه‌مندیام ایناست، بیشتر ذهنم تو این چیزا بازه، تو این چیزا بسته است، این چیزا تو مخم میره، این چیزا خوشحالم میکنه. یه چیز کاملا شخصی سازی شده و یک پیام کامل اگه شده نمیدونم 1 ساعت 2 ساعت 10 ساعت هم طول میکشه نوشتن پیام، بنویسش، ارزششو داره. شناخت چت جی پی تی رو نسبت به تو بالا میبره. محل تولدت تو بگو، از دغدغه‌هات براش بگو، از مشکلاتت براش بگو، از مسیری که تا به حال تو زندگیت اومدی براش بگو. همه رو به صورت کامل توی یک پیام، توی یک مگا پرامپت بهش بده و در آخرم بگو که اینا رو توی حافظت ذخیره کن چون بعداً باهاش کار داریم. مگا پرامپت دوم مگا پرامپت آرزوها و اهدافه. جدا کن آرزوهات و اهدافت رو، چون این دوتا با هم دیگه مسائل متفاوتی هستند. اهداف خب یه سری ویژگی‌های خاصی داره، آرزوها میتونه هر چیزی باشه، میتونه هر ذهنیتی باشه بدون محدودیت. آقا اگه میخوای کریس رونالدو دوم باشی بنویس، مسئله‌ای نداره، بدون هیچ چیزی، بدون هیچ سانسور و بدون اینکه اصلا قضاوت بکنی خودتو. آرزوها و اهدافت رو جدا کن. اهداف خب باید یه مقدار قابل اندازه‌گیری تر باشن، مشخص تر باشن، واضح تر باشن. جداگانه بنویس آقا من آرزوام ایناست، فلان ماشین رو میخوام، فلان خونه رو میخوام، فلان شرایط رو میخوام، فلان روابط رو میخوام، آرامش میخوام، شادی میخوام، همسر خوب میخوام، پارتنر میخوام، هر چیزی که هستش و با جزئیات و دقیق و ریز بهش این مگا پرامپت رو بده. و تو قسمت دوم هم اهدافتو بنویس. آقا من هدفم اینه که مثلا تا 5 سال دیگه به فلان جا برسم، فلان شغل رو داشته باشم، فلان شرایط مالی رو داشته باشم، تا 2 سال دیگه میخوام چنین ماشینی رو بخرم، تا 1 سال دیگه مثلا میخوام تو شغلم یه همچین ارتقایی رو داشته باشم. اگه هدف گذاری نداری که خب برو اول هدف گذاری تو انجام بده. اگه داری خیلی دقیق، خیلی شفاف، خیلی منظم و مشخص براش بنویس و تحت عنوان یه مگا پرامپت دیگه و بهش بگو که اینها رو هم به عنوان اهداف و آرزوهای من ذخیره کن. و مگا پرامپت سومی که باید بهش بدی مگا پرامپت شغلیه. از شغلت بگو، از سوابق شغلیت بگو، کجاها کار کردی، چجوری کار کردی، الان داری چه کاری انجام میدی، تو چه لولی داری انجام میدی، رزومت چیه، با دیتیل خیلی زیاد. با دیتیل خیلی زیاد تاکید میکنم، هر چی دیتیل بیشتری بدی، هر چی بیشتر حوصله به خرج بدی تو نوشتن اون جزئیات، جوابی که بعداً تو مسائل مختلف ازش میگیری بهتر خواهد بود. راجع به تمام موارد شغلیت یه پیام کامل آماده کن و دوباره هم بهش بگو که تو حافظه‌اش ذخیره کنه. خب با این 3 تا مگا پرامپت چت جی پی تی شناخت خیلی خوبی نسبت بهت پیدا میکنه. البته این شناخته هی به مرور زمان وقتی باش بیشتر کار میکنی بیشتر هم میشه. اما یه چند تا چت جداگونه هم ما با چت جی پی تی داشته باشیم که این چت ها خیلی میتونن کمک بکنن به این که هم اون رفاقت عمیق‌تر بشه با چت جی پی تی، همین که برای خودمون خیلی سودمنده و فایده داره. یه چت میسازی به اسم خودشناسی. به چت جی پی تی میگی که آقا من میخوام توی این چت باهات در مورد خودم فقط صحبت کنم، در مورد خودشناسی خودم صحبت کنم و میخوام ازت کمک بگیرم که بتونم بهتر خودمو بشناسم. و اون چت رو ثابت نگه میداری. هر وقت راجع به خودت سوالی داشتی، هر وقت میخواستی راجع به خودت حرفی بزنی، راجع به افکارت حرفی بزنی، راجع به شخصیتت حرفی بزنی، یا گمراه بودی، گنگ بودی، نمیدونستی داری چی کار میکنی، میری سراغ این چته. چت دوم چت ترک عادتهای بد و ایجاد عادتهای خوبه. تو این چت تو راجع به عادتهات با چت جی پی تی صحبت میکنی. عادتهای بدی که داری میخوای ترکشون بکنی یا عادتهای خوبی که میخوای به دستشون بیاری. مثلا بهش میگی که آقا من میخوام ورزش بکنم، به نظرت چیکار کنم؟ تنبلی میاد، اون توان شروع کردن رو ندارم، راهنماییت میکنه. مثلا میخوای تنبلی رو کنار بذاری، یا عادت بدت که تنبلیه رو کنار بذاری، میای راجبش صحبت میکنی، راهنماییت میکنه. این چت عادتهای بد و عادتهای خوب کمکت میکنه که تو هر وقت خواستی عادت جدید به وجود بیاری یا یه عادت قدیمی که داشتی رو ترک بکنی، بتونی مراجعه بکنی بهش و انگار در واقع داری با دوستت توی کاتگوری‌های مختلف صحبت میکنی و این دومین کاتگوری یکی از مفیدتریناشه. چت بعدی که باید ثابت داشته باشی باش چت سلامت جسمیته. راجع به مشکلاتی که داری، مثلا اینجام درد میکنه،
ورزش میخوام بکنم، یا مثلا رفتم باشگاه کمرم گرفت، یا هر چیز دیگه‌ای که مربوط به جسم و سلامت جسمی تر اونجا باش مطرح میکنی. در مورد تغذیه، چی بخورم چی نخورم، مثلا چند روز مثلا یه قده‌ای نمیدونم روی پام در اومده، چند وقت مثلا اینجای گردنم گرفته، چند وقت معده‌ام درد میکنه، یا هر چیز دیگه‌ای که مربوط به سلامت جسمیت میشه رو توی اون چت باش مطرح میکنی. چت بعدی میشه چت کاری و شغلیت که با توجه به اینکه تو قبلا راجع به شغلت تو مگا پرامپت باش صحبت کردی، اینجا فقط کافیه که راجع به دیتیل باش صحبت بکنی. مثلا میخوام پیج اینستاگراممو بزنم، چه جوری شروع کنم، چه استراتژی براش داشته باشم. مثلا میخوام کانال یوتیوبمو راه بندازم، چه پیشنهادایی برای من داری؟ یا حالا پرامپت‌های دقیق تری که بتونه جزئیات بیشتری بهت بده. پس چت واجب دیگه‌ای که باید داشته باشی چت شغلیته که هر مسئله مربوط به کارته توی اون میگنجه. و چت مهم بعدی که حتما باید داشته باشی مربوط میشه به مسائل عاطفی و روانیت. اگه چالشی داری با پدر و مادرت، با پارتنرت، با همسرت، با هر کسی، میای اونا رو مطرح میکنی. استرس داری، اضطراب داری، مشکلی داری، فکر میکنی که احتیاج داری یه صحبتی باهات بشه که آروم بشی یا یه راهکاری به دست بیاری، مناسب ترین جا برات اون چت مسائل روحی روانیه که اولا میتونی بری چت‌های قبلی تو ببینی، بعد از یه مدت ببینی که چیا گفتی، چیا شنفتی، چقدر اثرگذار بوده رود، و دومی که هر مشکلی که داشته باشی خیلی راحت میتونی توی اون چت داشته باشی. حالا اصلا چرا ما داریم این چت‌ها رو جدا میکنیم؟ به خاطر اینکه قیمه ها رو نریزیم تو ماستا، کار رو نریزیم توی مسائل روانی رو بریزیم تو ورزش. مثلا وسط یه چتی که داریم میپرسیم یه 2 سناریو برای کانال یوتیوب من به من بده، پایینش نوشتیم از معده درد دارم میمیرم چیکار کنم. خب این قراقاتی شدنه در نهایت باعث میشه شما گیج بشی و بعداً چتا رو پاک کنی یا هر چیز دیگه ای. ولی اگر اینا از هم دیگه جدا باشه، تفکیک شده باشه، تو میدونی دقیقاً باید دنبال چی و کجا بگردی. اما نکته مهمی که اول ویدیو بهت گفتم که باید حتما حواست بهش باشه اینه که این ابزار یک مرز باریک داره. تو نباید وابسته بشی به این ابزار. یعنی اون خطره در واقع میشه خطر وابستگی به چت جی پی تی. اینکه یه کاری بکنی که کلا دیگه به جای تو فکر کنه، تصمیم بگیره، همه چی رو ازش بپرسی. آقا توی هوش مصنوعی ها تو همشون، خصوصا تو هوش مصنوعیایی که داری باشون حرف میزنی مثل جمنای گوگل یا چت جی پی تی، پایینش نوشته آقا مسائلی که من بهت میگم لزوما حتما نمیتونه درست باشه. یه ذره مغز خودت هم کار بنداز، یه ذره مغز خودت هم راه بنداز. اون راهنماه، اون رفیق، اون شنونده است، اون درسته که میتونه کمکت بکنه سرعت کارتو بالاتر ببره. ولی خب یه جایی هم نیازه که به مغز خودت رجوع بکنی و حواست باشه که این استفاده کردن و رفیق شدن به وابستگی کشیده نشه. به جایی نرسه که تو بدون چت جی پی تی نتونی زندگی کنی. به جایی نرسه که تو همه چیزت وابسته به این باشه که آقا الان من کوچکترین مشکلی هم در زندگیم دارم باید چت جی پی تی برام حلش بکنه. این نیست. چت جی پی تی یک راهنماست، یک ابزاره، مثل آچار فرانسه که تو باش کارهای فنی انجام میدی، مثل پیچ گوشتی، مثل اینترنت که تو ازش استفاده میکنی. این هم یه ابزاره، حد و مرز داره، باید ازش درست استفاده کنی و حواست به خطر وابستگیش باشه. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودی. امیدوارم که این ویدیو به کارت اومده باشه. اگر به محتواهای من علاقه‌مندی کانال رو سابسکرایب کن، لایک و زنگوله هم یادت نره.